افلاطون، یکی از سه فیلسوف کلاسیک دوران باستان، جهان را دنیای سایه ها می دانست. او جهان را به غاری تشبیه می کرد، غار سایه ها. جهان ما جهان سایه هاست. این دنیای بزرگ ماست. انسان‌هایی که از ابتدای زندگی در این غار به زنجیر کشیده شدند، رویشان به دیواری است. پشت سرشان آتشی برپاست. نور آتش بر روی دیوار مقابل انسان‌های به بند کشیده می‌تابد. از برابر آتش پدیده‌های مختلف می‌گذرند: انسان‌ها، حیوانات، اشیا. سایه پدیده ها بر روی دیوار افتاده. انسان‌های به بند کشیده شده سایه ها را می نگرند. برای آنان تمامی جهان همین دیوار است و سایه های گذرا. اما روزی کسی می آید، کسی از بیرون غار، زنجیر یکی از به بند کشیده شده ها را گشوده او را به دهانی غار می برد. جهان حقیقی در باور او نمی گنجد. پس سایه ها دروغی بیش نیستند. او دوان دوان به داخل غار برمیگردد تا دیگر به زنجیر کشیده شدگان را از حقیقت جهان آگاهی دهد. اینکه سایه ها تنها فریبند و جهان حقیقی آنجا بیرون غار سیاه است. اما دیگر به بند کشیده شدگان تنها سایه او را باور می کنند. آنها همان جهان سایه ها را می خواهند، چرا که دنیای دیگر در ادراک آنها نمی گنجد. جهان برای آنها هرچه هست سایه است و صداهایی در هم. افلاطون جهان ما را همان غار می دانست و انسانهای این جهان را همان غار نشینانی که تنها سایه و سیاهی را درک می کنند. آن معدود افرادی نیز که در پی حقیقتند، آنها که از دهنی غار گام بیرون نهاده، آنگاه در تلاشند تا دیگر غار نشینان را از حقیقت بیرون غار سایه ها آگاهی دهند، فیلسوفان هستند. ندای حقیقت یاب آنان نیز همان فلسفه است. تبیین جهان، قسمت 46. علم و فلسفه. یک یادآوری در ادامه بحث قبل. فلسفه چیست؟ یک یادآوری در ادامه بحث قبل.
سلام به همه خواهران و برادران. بحثمون رو ادامه میدیم. از اونجا که به دلیل کمی وقت در نشست قبلی از قسمت آخر بحثمون مقداری سریع گذشتیم، مقدمتاً اجازه میخوام که یادآوری در این مورد بکنیم و بعداً بحث جدید رو ادامه بدیم. اگر یادتون باشه ما داشتیم در مورد چتر فلسفی علم توضیح میدادیم، یعنی به طور مشخصتر مشغول بحث درباره روانشناسی رفتارگرایانه امریکایی بودیم و صحبتمون از مکتب پراگماتیستی ویلیام جیمز بود و دیدیم که با اینطور فلسفه ها محدوده روانشناسی تا چقدر و تا کجا تنگ میشه. حالا بدون این که قصد ورود در جزئیات رو داشته باشیم، در ادامهش فقط متذکر میشم که همون مسئله‌ای که ابتدا دیدیم چقدر ساده بود، یعنی مسئله‌ای که آیا جهانی خارج از ذهن ما واقعیت داره یا نداره، که در مورد آزمایش جوشیدن آب در 100 درجه هیچ کس علی الظاهر درش تردیدی نداشت، وقتی میرسه به جاهای پیچیده تر چه آثاری از خودش به جا میگذاره. به عبارت دیگه معلوم میشه که ندیدن واقعیت جهان خارج از ذهن اونچنان که هست، نه اونچنان که ما میخوایم باشه، چه عواقبی مستقیما بر روی علم از خودش به جا میگذاره. به این ترتیب هر گونه منوط کردن واقعیت به من، حالا چه به ذهن من، چه به چشم یا گوش یا لمس من، و یا مثل پراگماتیست ها منوط کردن واقعیت به فایده من تا اونجایی که برای من مفید هست، اگر هم در قدم های اول اثر زیانبار خودش رو نشون نده، لاجرم در قدم های بعدی ما رو در ورطه های هولناک سرنگون خواهد کرد و دچار انحراف خواهد کرد. کما اینکه دیدیم در روانشناسی مسلط امریکای امروز مقولاتی مثل اراده، خواست یا شور انقلابی یا پرستش محلی از اعراب نداره و اصلا قابل مطالعه نیست، در بررسی نمی گنجه. یا در همین رابطه مثلا واژه‌ای نظیر انسانیت رو در نظر بگیریم که اصلا مفهوم نیست، بر اینکه در این روانشناسی انسانیت مورد نظر ما چیزی نیست جز حیوانیت قدری پیچیده تر. و بنابراین وقتی که نه جایی برای انسانیت باشه، نه جایی برای اراده و خواست و شور انقلابی و امثال اینها، طبیعتاً حق و باطلی هم مشخص و ممتاز نخواهد بود. خب حالا اگر فرض بکنیم که این حرفها هست و حقیقت هم هست، در این صورت وای به حال اونهایی که بخواند شعله حقیقت رو بمیرونند، که در این صورت نتیجهش روشنه. شعله حقیقت خود اونها رو خواهد گرفت، اونها رو خواهد سوزوند. از این مطالب خلاصه ما این رو میخوایم بگیم که اگر ما نظرگاهمون و افق دیدمون درست نباشه،
جامع نباشه، عیناً مثل آدمی که نتونه یک رنگ مشخصی رو ببینه، نسبت به اون رنگ مثلا کور باشه، واقعیاتی رو که بر سر راهمون هست حتی بررسی علمی درستی هم نخواهیم توانست بکنیم، نسبت به اونها نابینا و ناشنوا حرکت خواهیم کرد، بعداً در مسیر حرکت پامون میخوره بهش و میخوریم به زمین. بنابراین اگر ما اول بیایم این رو اصل بگیریم که واقعیت فقط اون چیزی است که ما میفهمیم یا ما درک میکنیم، فقط به ذهن ما مینشینه یا فقط ما لمس میکنیم و امثال اینها، به یک روش‌هایی و به یک نحوه برخوردهایی دوچار خواهیم شد که نتایجش رو در جامعه شناسی و در روانشناسی دیدیم. همینطور در برخوردهای سیاسیمون این مطلب صادقه. جدا از این که چه چیزی حقه یا ناحق، پراگماتیستی برخورد خواهیم کرد، بسته به منافع برخورد خواهیم کرد. یعنی در هر زمانی اون شیوه برخورد و اون طرز عملی رو پیش خواهیم گرفت که برامون فایده عملی داره، که گویی فقط فایده است که اصل و اصیل، که گویی حقیقت و حقانیت قضایا جدا از منفعت و فایده اصلا مطرح نیست و این هم یعنی انکار حقیقت، یعنی پشت کردن به حقیقت، یعنی پس چیزی خارج از منفعت ما وجود داره ولی ما اون رو نمیبینیم و این هم یعنی ذهنیت، یعنی سقوط در ورطه ایدئالیسم. چنین آدمی به عنوان مثال به خاطر منفعت حاضر خواهد شد به چیزی که اون رو درست نمیدونه رأی بده، مبادا که از فواید اون محروم بشه و یا مبادا که از قبل یک مخالفت اصولی بهش زیانی برسه و از فایده محروم بشه. و درست در همین نقطه است که اهمیت ادراک و اشراف نسبت به یک فلسفه واقع گرا روشن خواهد شد. چون اگر یادمون باشه قبلا دیدیم تا وقتی که بحث بود از نفس عینیات، چیزهایی که قابل مشاهده و قابل رؤیت بود، مسائل صرفاً محسوس و ملموس، دعوایی نبود. ولی همین که پای نتیجه گیری و تبیین می رسیدیم، دعواها و جر و بحثها شروع می شد. کما این که دیدیم در علوم طبیعی خیلی کمتر جایی برای اختلاف باقی می موند در نتیجه گیری های یقینی علمی. برخوردها اغلب واحد بودند، چه در مورد ساختن یک سد یا کانال یا حفر یک تونل یا حتی وصل سفاین فضایی در جو کیهان. ولی همین که می رسیدیم به علوم اجتماعی که اونجا فلسفه‌ای که به مثابه چتر علم یا پشتوانه علم عمل می کرد، چون قلمرو پیچیده تریست، خودش رو بارزتر نشون میداد، اون وقت راه ها از هم جدا می شد و بحث ها دوباره آغاز می شد. چرا؟ برای اینکه سرمایه‌داری برخوردش با حقایق علمی دوگانه است. نسبت به علوم طبیعی، فرض کنیم نسبت به فیزیک، به علت اینکه در خدمت رشد تولیده، در خدمت پیشرفت تکنولوژیک هست، استقبال میکرد. اما در علوم اجتماعی به خاطر اینکه نافی اون نتایج علمی، نافی روابط سرمایه‌داری و روابط استثماری است، از اونها خوشش نمی آمد و اونها رو پس میزد. جمله‌ای گفته بود لنین، عینش رو میخونم: سرمایه‌داری از یک سو به پیشرفت علوم طبیعی که افزایش تولید بدون آن میسر نیست علاقه‌مند است و از سوی دیگر نتایج فلسفی را که از حدود نظریات علمی فراتر رفته‌اند و ایده ابدیت جامعه سرمایه‌دار را تحلیل می‌برد
یعنی ابدیت این روابط رو نفی میکنه، رد میکند. منظورمون از این توضیحات آشنایی مختصری بود با این مطلب که چطور وقتی که تعریف کردیم علم در هر حال متکیست به یک فلسفه که به مثابه راهگشاش هم کنه چی هست؟ به راهگشاهات اون هست خود علم. ولی قرارمون این بود که قبل از ورود به تبیین تکامل از دیدگاه‌های مختلف فلسفه رو هم ببینیم که چی هست، تا در سایه این شناخت بعداً فلسفه چیست؟ خب پس حالا میخوایم ببینیم همینطور که اشاره کردیم به علم چیست، فلسفه چیست. البته قبلا در مورد ضرورت و نیاز به فلسفه و خلاصه اهمیت تبیین و مفهوم جویی صحبت کردیم. ضمن اون بحث برامون روشن شد که قلمرو علم قلمرو کمیت‌های سنجش پذیر هست، چیزهای قابل شمارش و قابل تجربه، به نحوی که در خارج از این قلمرو تجربه و شمارش علم راهی نداره. و یا مکرراً گفتیم که علم به چگونگی ها جواب میده و در مورد چرایی ها راهی نداره. حالون که خب همیشه سلسله طولانی از چراها یکی پس از دیگری در مقابل انسان قد علم میکنند. چراها و تبییناتی که بدون پاسخ گفتن به اونها پیشرفت حتی چنان که دیدیم در قلمرو علم نامیسره. نظیر اون که قبلا گفتیم چرا میگیم بد، چرا میگیم خوب، اصلا بد و خوب چی هستند و چه فلسفه‌ای دارند، چرا به این جهان اومدیم، چرا انسان رو بایستی مسئول و وظیفه‌مند تلقی کرد، هدف و فلسفه تولید و فعالیت بشری چیه و چرا بایستی اینطور باشه. خلاصه اونقدر چرا وجود داره که حتی به قول برتراند راسل، اگرچه خودش یک پوزیتیویست منطقی هست که حالا بعداً صحبت خواهیم کرد در موردش، تقریباً همه مسائلی که مغزهای متفکر توجه به آنها دارند از قبیلی است که علم نمیتواند به آنها پاسخ دهد. و خب برای ما روشنه که جواب دادن به این مسائل ضرورتاً مستلزم تبیینی است از کل هستی تا تحت شعاع اون بتونیم به این مسائل جواب بدیم. کارخانه‌ای بزرگ، بخش‌های مختلف، هر کدام بدون توقف در حال حرکت و پیشبرد کار. چرخ‌دنده‌های بزرگ در حال چرخش، هزاران قطعه در حال جابجایی، حرکت و دوران. این کارخانه بزرگ با تمامی بخش‌ها و قطعاتش در حال تکاپوست تا هدفی را تحقق بخشد، یعنی محصولی مشخص عرضه کند. حال بیاییم بسیار جزئی تر کارایی اجزای کارخانه را بررسی کنیم. برای نمونه در میان 10 بخش و هزاران قطعه در گوشه‌ای درون قطعه‌ای یک پیچ کار گذاشته شده است. کارشناسان از کجا می توانند بفهمند آیا این پیچ کارکرد درست خود را دارد یا دچار اشکال
و فرسایه شده است. پاسخ کوتاه یک چیز است: آیا این پیچ در راستای هدف اصلی کارخانه، یعنی تولید محصول نهایی، نقش دارد؟ یا بودن یا نبودنش تغییری در بازده محصول نهایی کارخانه ندارد؟ اگر نقش دارد، حتی بسیار اندک، روشن است که پیچ سالم و در خط تولید کارخانه است. اما اگر نقشی نداشته باشد، یعنی آن پیچ کارایی ندارد و از آن سیستم تضادی حل نمی کند. در جهان نیز برای شناخت هر پدیده ابتدا باید جهان را شناخت و آن را تبیین کرد و هدف آن را یافت. آنگاه بر پایه آن هدف می توان درستی یا نادرستی کارکرد هر پدیده را ارزیابی کرد، کاری که بر عهده فلسفه است. بنابراین فلسفه را می توان تبیین جهان تعریف کرد. فلسفه یا تبیین جهان یعنی داشتن یک تصویر از تمامیت هستی، گشودن راز دهر، پرده برداشتن از علل نخستین. به طور کلاسیک فلسفه رو علم قوانین عالم هستی یا علم عامترین قوانین هستی، یعنی طبیعت، جامعه و تفکر انسان هم تعریف کردن. که البته بایستی دقیقاً مواظب باشیم که مرزهای بین علم به معنی خاصش که صحبتش رو کردیم و فلسفه توی این تعریف قاطی نشن. یعنی اگرچه علم و فلسفه با هم مرتبط هستند، ولی اگر مرزهاشون با هم قاطی بشن، باز اون اشکالاتی که در گذشته دیدیم تولید خواهد شد. بنابراین اجازه بدین چند سطر از توضیح این کتاب سیر فلسفه در ایران رو با هم بخونیم. علم شناخت دقیق نظم‌های متنوع هستی است. وقتی میخوام نظم‌ها، قاعده‌ها و قوانین رو بشناسیم، پس سراغ علم میریم. عالم از طریق تجربه وسیع به نظم‌های هستی، یعنی وجوه و روابط نسبتاً پایداری که میان نمودهای هستی برقرارند میرسد. قانون علمی بیان روابط و وجوه کلی هستی است. وقتی که ما یک قانون به دست میاریم که آب مثلا در 100 درجه میجوشه، پس رابطه بین آب و حرارت رو در اینجا مشخص کردیم و به همین وسیله وقتی رابطه بین آب و حرارت رو مشخص کردیم، گویی که خود آب رو شناختیم. یعنی آب اون چیزیست که یکی از خصوصیاتش این است که در 100 درجه میجوشه. ضمناً همینجا تذکر بدم علت این که ما اینقدر حساس هستیم روی علم و فلسفه، برای اینکه دقیقاً در قدم‌های بعدی کارمون بهش نیاز داریم. یعنی اگر کاملاً این مفاهیم به صورت درستش در ذهنمون جا نیفتند، لاجرم در جای دیگری از کارمون دچار اشکال میکنند و بحث رو نخواهند گذاشت که درست پیش بره. به هر حال ادامه میدم. هر قانون علمی از یک سو نتایج تجارب گذشته انسانی را به صورتی فشرده عرضه می‌دارد و از سوی دیگر انسان را در پیشبینی حوادث و کشف قوانین دیگر هستی رهبری می‌کند. خب طبیعتاً ما با قوانین پیشبینی می‌کنیم. مثلا با این سرعت اگر سنگی رو پرتاب کنیم یا با این ترتیب در کجا فرود خواهد آمد و در چه لحظه‌ای فرود خواهد آمد پیش بینی می‌کنیم. اما قوانین علمی با آنکه استوارترین نمودارهای هستی و پایدارترین تکیه‌گاه‌های انسانند، برای رفع نیازمندی‌های انسان کافی نیستند. در هر عصری قوانین علمی فقط حوزه محدودی از هستی بیکران را باز می‌نمایند، حالانکه زندگی انسان مستلزم تبیین همه هستی است. همطوری قبلا هم گفتیم، منهای این که شناختی داشته باشیم از کل جهان
و اینکه اصلاً بس چی هست کفایت نخواهد کرد برای زندگی. لزوم نگرش یا نظریه از همین جاست. نگرش یا نظریه نظام فکری نسبتاً وسیعی است که از تعمیم تعدادی از قوانین علمی فراهم می آید و حوزه نسبتاً پهناوری از هستی را تبیین می کند. خب حالا پس تعریف نظریه. نظریه، تئوری یا نگره چیست؟ واژه تئوری ریشه در زبان یونان باستان دارد. نمودی که نشان می‌دهد تئوری یا نظریه از دوران فلاسفه یونان باستان مد نظر بوده و توسط اندیشمندان و فیلسوفان استفاده می‌شده است. تئوری، نظریه یا در زبان فارسی نگره به تفکری گفته می شود که اندیشمندانه و با منطق چند قانون را با یکدیگر در هم آمیخته طوری که پهنه گسترده تری از جهان را زیر نظر بگیرد. نظریه عمومیت دارد و به موردی خاص توجه ندارد، یعنی پدیده ها را زیر چتر خود می گیرد. یک نمونه، نظریه دالتون. برای نمونه جان دالتون در ابتدای سده 19 میلادی توانست از گرد آوردن اطلاعات و قوانین مختلف در رابطه با ماده نظریه خود در مورد اتم را در چند بند ارائه دهد. برای نمونه او گفت: 1. عناصر از ذرات بسیار ریزی به نام اتم ساخته شدند. 2. تفکیک و اتحاد اتم ها طی واکنش های شیمیایی رخ می دهد. در این واکنش ها هیچ اتمی به وجود نمی آید یا از بین نمی رود و هیچ یک از اتم های یک عنصر به اتمی از عنصر دیگر تبدیل نمی شود. 3. یک ترکیب شیمیایی نتیجه ترکیب اتم‌های دو یا چند عنصر است. نوع اتم‌های موجود در یک ترکیب و نسبت آنها همیشه ثابت است. نظریه دالتون تنها به چند پدیده یا عنصر مشخص مربوط نبوده، تمامی پدیده‌های مادی را زیر چتر خود قرار می‌دهد. از طرف دیگر نظریه یا تئوری میتواند بر پایه توده‌ای از اطلاعات باشد که آن تئوری یا نظریه آنها را نظم داده، از آنها نتیجه گیری مشخصی به دست می آورد. یک نظریه یا تئوری دستگاه فکری است که بسیار فراتر از گردونه تجارب روزانه به پدیده ها می نگرد. تئوری یا نظریه باید این توان را داشته باشد که توضیح دهد چرا یک حرکت یا دگرگونی در شرایطی مشخص اتفاق می‌افتد. برای نمونه نظریه داروین بر پایه تجربه سالیان سفر داروین بناگردیده است. اما فراتر از تجربه تک نمونه ها از حیواناتی که داروین بر روی آنها پژوهش کرد، یک اصل را کشف کرد: اصل انتخاب طبیعی. اصلی که میگوید طبیعت همواره بهترین ها، منطبق ترین ها و سازگارترین ها را برمی‌گزیند. حال میتوان از دریچه نظریه و تئوری داروین به تمامی پدیده‌های زنده نگریست و راز ماندگاری یا میرایی آنها را فهم کرد. بدین گونه با جمع‌آوری نمودهای جدا از هم، سپس دسته‌بندی این نمودها و پیدایی قوانین مختلف بر پایه آنها، آنگاه سرجمع کردن منطقی این قوانین با یکدیگر، تئوری که تأیید کننده همه باشد، نظریه یا تئوری ساخته می شود. وقتی چند تا قانون رو با هم
روی هم بریزیم که پهنه وسیع‌تری از جهان رو فرا بگیره به نظریه خواهیم رسید، مثل فرض کنید نظریه نسبیت. عالم به یاری خیال سنجیده خود قوانین علمی مجزا را به یکدیگر پیوند می‌دهد و بدین شیوه به انتظام نمودهای هستی راه می‌برد. حالا دیگه وارد فلسفه میشیم. قوانین رو روی هم ریختن، همون کاری که ما می‌خوایم در مورد تکامل بکنیم، و اونها رو تبیین کردن، پی به علتهای اولی‌تر بردن و در نتیجه به انتظام و قرار و مدار و نظم کل هستی پی بردن. این کار فیلسوف که نتیجتاً در کثرت وحدتی می‌یابد و انسان را نظراً و عملاً از سرگشتگی می‌رهاند. یعنی در نمودها و نوسانات خیلی زیاد بالا و پست کل آهنگ منحنی رو میخونه و از روش به سرگشتگی ها جواب میده. مثلا فرض کنیم یک نظریه تاریخی رو تعقیب کنیم که تاریخ سیر مداومی است از جانب یک فضای استثماری و طبقاتی به سمت نفی بهره کشی علی‌رغم همه نوسانات. پس ما به اصطلاح روند واحد تاریخ رو در اینجا به دست آوردیم. همین کار حالا در مورد کل وجود وقتی بکنیم دیگه در قلمرو فلسفه قرار گرفتیم. علم اگر فاقد نظریه باشد چیزی جز گزارش‌های پریشان درباره نمودهای پراکنده نخواهد بود و ارزش نظری و عملی مهمی نخواهد داشت. خیلی خوب. تا حالا در مورد نظریه. فلسفه نوعی نظریه است. همچنان که عالم برای تبیین یکی از حوزه‌های هستی تعدادی از قوانین علمی را به نیروی خیال منظم گسترش می‌دهد، یعنی میشینه فکر میکنه، این کارو میکنه و نظریه میسازد، فیلسوف برای بازنمودن همه هستی یا دست کم پهنه بزرگی از آن قوانین و نظریه‌های علوم متعدد را به کار میگیرد. کلی ترین رو روی هم میریزه. حالا به یاری خیال منظم خود، در مورد این خیال منظم بعد صحبت خواهیم کرد به عنوان معیار شناخت‌های فلسفی. چطور که در علم گفتیم ملاک تجربه است، روی این بعداً صحبت خواهیم کرد. پس اینجا فیلسوف به یاری خیال منظم خودش اون قوانین رو میریزه رو هم، از آنها جهانبینی دقیق متجانسی به بار می آورد. در جریان زمان به همان نسبت که قوانین علمی افزون و پهناور و ژرف می شوند، امکانات جدیدی برای تعمیم فلسفی و تنظیم نظریه های فلسفی نو فراهم می آید. در نتیجه نظریه ها یا نظام های فلسفی، مکاتب فلسفی سالدار جای خود را به نظریه ها یا نظام های رساتر یا کاملتر می دهند. به همون ترتیبی که در علم جریان پیشرفت علوم رو دیدیم، دقیقاً در همینجا از میان دو نظریه یا دو نظام فلسفی، آن که بر قوانین علمی بیشتر و وسیعتری متکی باشد و عملاً با دقتی بیش از دقت آن دیگری از عهده تبیین حوادث طبیعت و جامعه برآید، همون که ما قبلا گفتیم با جهان سازگارتر باشه، آداپته‌تر و منطبق‌تر باشه، رساتر یا کاملتر به شمار می رود. خب پس داریم وارد این میشیم که اصلا فلسفه چطوری شکل میگیره و چه تفاوتی داره با علم. همینطور که در اینجا دیدیم وقتی اون مشاهدات، مثلا در مورد تیراندازی میگفتیم یا کسی که در اینجا قدم میزنه، حالا وقتی بخوایم جدیتر و جامعتر صحبت بکنیم، وقتی قوانین هرچه عامتر باشند اینها روی هم قرار بگیرند و بعد با قدرت استدلال، با اون چیزی که بعداً بهش اشاره خواهیم کرد به نام منطق، سرهم بشن، یک دستگاه یا سیستمی ساخته میشه برای تبیین جهان که توضیح خواهد داد
این چراهایی رو که مطرح کرد. پس بنابراین با علم جهان رو به صورت یک مجموعه کلی اگر در نظر بگیریم، با هر علمی وجوه مختلفش شناخته و کشف میشن. میدونیم که هر کدوم از علوم هم ناظر بر بخش خاصی از جهان هستند، خلاصه اون رو از دریچه های جزئی مطالعه میکنن. مثلا علم مکانیک رو در نظر بگیریم، تغییرات مکانیکی اشیاء رو بررسی میکنه. علم شیمی به خواص و حرکات درونی شیء و ترکیبات و آثار متقابلش نظر داره و اینها رو شیء رو از این دریچه، از این زاویه مطالعه میکنه. علم فیزیک رو در نظر بگیریم، اشیاء رو از دریچه ساختمان خارجیشون، یعنی تحولات ظاهری اشیاء و آثار و قوای مختلف بررسی میکنه. قوانین مثلا فرض کنیم گازها. بنابراین هر یک از علوم به یک وجه از وجوه جهان میپردازند. پس این معرفت جزئی است، معرفت در کل و در مجموع نیست. حالون که ما قبلا گفتیم که برای حل مسائلمون نیاز داریم که جهان رو در تمامیت و در کلیتش بشناسیم، نظیر همون کارخونه. یعنی ابعاد و وجوه مختلف رو که حالا شناختیم بریزیم روی هم، حالا چطوری منظم بکنیم، چطوری بریزیم روی هم و بعد بحث خواهیم کرد و در مجموع ببینیم. برای اینکه برامون روشنه خیلی وقت آدم یک چیزی رو، یک شیء واحد رو از یک بعد یا از یک زاویه میبینه، چه بسا درست، ولی چون در تمامیتش نمیبینه باز در مجموع نمیتونه باش درست برخورد بکنه. و الان ما نیاز داریم به این که جهان رو در تمامیتش توضیح بدیم. این دیدن از یک بعد یا دیدن از یک جنبه اون داستان مشهور فیل رو بیاد میاره، اگر شنیده باشین، که مولوی هم به نظم آورده. برای یک مردمی که در یک شهری که فیل رو تا به حال ندیده بودن چی هست، فیل رو بردن در داخل یک اتاقی تاریک بود اونجا. بعد هر کسی آمد و گفتن توی اون اتاق فیله، لمسش کرد، از طریق حواس میخواست پی ببره. هر کسی دستش به یک اندام فیل خورد. وقتی از اتاق می آمد بیرون، وقتی میپرسیدن ازش که فیل چی هست، از همون زاویه توضیح میداد. بذارین از روی خود مولوی بخونم. میبینیم که چطور این نحوه نگرش قادر نیست که در تمامیتش فیل رو بشناسونه به اونها. پیل اندر خانه‌ای تاریک بود، عرضه را ناورده بودندش هنوز نیاورده بودنش، به اصطلاح به بازار نیاورده بودنش عرضه بکنن. از برای دیدنش مردم بسی، اندران ظلمت همی شد هر کسی. دیدنش با چشم چون ممکن نبود، اندران تاریکیش کف می بسود، دست می کشیدن. آن یکی را کف به خرطوم افتاد، گفت همچون ناودان است این نهاد. پس تشبیه کرد که فیل مثل ناودان. آن یکی بر پشت او بنهاد دست، گفت خود این پیل چون تختی بوده است، مثل تخت. همچنین هر یک به جزوی که رسید، فهم آن می کرد هر جا می شنید. از نظرگه حالا ما که نشستن نظرگاه هاشون رو نسبت به فیل توضیح بدن، گفتشان شد مختلف، حرفاشون به اختلاف کشید. آن یکی دالش لقب داد این الف،
یکی دال تبیین کرد، مثلا یکی الف. در کف هر کس اگر شمعی بودی اختلاف از گفتشان بیرون شدی. چشم حس همچون کف دست است و بس، نیست کف را بر همه او دسترس. دقیقا می‌بینیم همونطور که قبلا گفتیم نظرگاه، فلسفه و ایدئولوژی نقششون چی هست؟ راهنما هستند، چراغ زندگی هستند، نظیر همون شمع. راهگشای عمل هستند و همینطور هادی و راهبر علم و هنر. و حالا درست به این دلیله که ما بعد از تشریح وجوه و ابعاد مختلف جریان تکامل و دریافت عامترین قواعدش نشستیم به تبیین که ببینیم در کل چه معنایی میده. بنابراین به قول این کتاب زمینه جامعه شناسی که اینن از روش میخونم، شناخت فلسفی در زندگی انسان اهمیت فراوان دارد، زیرا از یک سو راهنمای عمل انسان است و از سوی دیگر علم و هنر را رهبری می کند. هر کس موافق فلسفه خود راه و رسم حیات خود را برمی‌گزیند و به فعالیت می‌پردازد. اما از اینکه کسی منکر ضرورت فلسفه باشه یا نباشه، از روی زندگی و نحوه برخوردش میشه تعیین کرد که با چه نگرشی، با چه جهانبینی و با چه ایدئولوژی و خلاصه فلسفه‌ای برخورد میکنه. کما اینکه ما هر روز در برخوردهای روزمره‌مون میتونیم بفهمیم اون تفکری و اون فلسفه‌ای که پشت عملی یا اعمال و برخوردهای فردی که در مقابل ما ایستاده خوابیده واقعا یک تفکر ناب توحیدی است یا یک تفکر کالایی سرمایه‌داری، یا نه اعمالش مبین این است که مثلا در چارچوب فئودالی فکر میکنه. هر هنرمند و دانشمندی به تناسب شناسایی فلسفی خود به جهان مینگرد و کائنات را تبیین میکند. پس شناسایی فلسفی همچون روشی است که هم مسیر زندگی آدم عادی را معین میکند و هم هنرمند و دانشمند را در جستجوی مجهولات و پر کردن فواصل معلومات مدد می‌دهد. بنابراین فلسفه در همان حال که خود زاده شناخت‌های علمی و هنری است، علم و هنر را به پیش می‌راند. کما اینکه قبلا دیدیم چطوری میتونه پیش ببره یا چطوری میتونه مانع پیشرفت بشه. کافی است یک لحظه به این حقیقت توجه کنیم که تأثیر فلسفه راستین البته اسلامی در خود ایران بعد از آمدن اسلام چی هست. ظهور انبوهی از دانشمندان که تا قبل از این وقتی اون فلسفه نبود، اون توجه به واقعیات و دنیای خارج از ذهن نبود، پیداشون نبود. به این ترتیب کار فیلسوفان همواره جمع آوری و تعمیم آگاهی ها یا شناخت های علمی و هنری موجود بوده است، جمع کردن و بعد جمع بندی کردن. با این تفاوت که در روزگاران قدیم فلسفه نه تنها به تعمیم یافته های علوم و هنرها می پرداخت، بلکه عملاً وظیفه علوم و هنرها را هم عهده‌دار بود. رود تفکر فلسفی از دوران باستان سرچشمه گرفت و تا به امروز امواج تفکرات مختلف در آن در حال غلط خوردن بر روی یکدیگر و جلو آمدن هستند. در دوران باستان فلسفه در سرزمین‌هایی مانند ایران، مصر، چین، هند و یونان آرام آرام گسترش یافت.
در آن زمان فیلسوف فردی اندیشمند در جامعه بود که تقریباً به تمامی دانش روز اشراف داشت. از این رو بسیاری مواقع فیلسوف علاوه بر تفکر فلسفی، پزشک، ریاضیدان، هنرمند و ستاره شناس نیز بود. فیلسوف در جامعه میگشت تا از هر رازی و هر علمی رمزگشایی کند. سقراط یک نمونه از این فیلسوفان بود. 400 سال پیش از میلاد، سفری که در آن با بزرگترین اندیشمند آن زمان آشنا خواهیم شد. سقراط شاید اسرارآمیزترین چهره در سراسر تاریخ فلسفه باشد. چرا؟ از این رو که حتی یک خط هم ننوشت. با این وجود یکی از فیلسوفانی است که بر اندیشه اروپایی تأثیر بسیار زیادی گذاشت. البته مرگ دلخراشش چه بسا این تأثیر را زیادتر کرد. سقراط در آتن به دنیا آمد. او تشنه یاد گرفتن بود. سقراط می گفت درخت بیرون شهر چیزی به من نمی آموزد. از این رو او به هر جا می رفت تا چیز جدیدی بیاموزد. مردم به طور معمول سقراط را در دو حالت می دیدند: یا در حال صحبتی خستگی ناپذیر با دیگران، یا غرق شدن در تفکر، آن هم برای ساعتها. سقراط مردی مرموز بود. پس از مرگ نیز این ویژگی را برای خود به ثبت رساند و اکنون بعد از 2400 سال کماکان مرموز باقی مانده است. سقراط درون دلپذیری داشت و برای مردم گیرا بود. جای تأسف دارد که چنین اندیشمندی را تنها به خاطر باورهای فلسفیش به مرگ محکوم کردند و او جام شوکران را سر کشید. اما با فرارسیدن دوران رنسانس، جاده فلسفه آرام آرام مسیر خود را از جاده علم جدا کرد. هرچند به موازات آن حرکت کرد، اما گستردگی دانش و همچنین فلسفه دیگر اجازه نمیداد یک فیلسوف همه را در خود جمع کند. تا جایی که کارل مارکس تعریفی نوین از فیلسوف و فلسفه ارائه داد، آنجا که گفت تفسیر جهان کافی نیست، بلکه باید جهان را تغییر داد. گفته می شود دوره نظام‌های فلسفی بزرگ با هگل به پایان رسید. فلسفه پس از او در مسیری کاملا تازه قرار گرفت. به جای نظام‌های نظری کلان و گسترده، فلسفه وجودی یا فلسفه عملی پدید آمد. منظور کارل مارکس هم همین بود، آنجا که گفت تا امروز فیلسوفان جهان را به شیوه‌های گوناگون تنها تفسیر کردند، اما مهم دگرگون کردن جهان است. این واژه‌ها در تاریخ فلسفه نقطه عطف مهمی به شمار می رود. فیلسوف هم در رشته‌های مختلف علم و هنر کار می‌کرد و هم نتایج تحقیقات هر دو را تعمیم می‌داد و فلسفی می‌ساخت. اما پس از عصر رنسانس اروپا که دامنه دانش بشری گسترده شد، تخصص علمی پیش آمد. رفته رفته علوم استقلال یافته و از آن پس تنها وظیفه تعمیم علوم و هنرها برای فیلسوف به جا ماند. چنانکه امروز برخلاف گذشته فلسفه جامع علوم و نه علم العلوم یا فوق علوم است. شناخت فلسفی کنونی آن شناختی است که از آمیختن و عمومیت دادن آگاهی‌های علمی و هنری زمان به دست می آید و برای شناخت طبیعت و مقام و مسیر جامعه بشری ضرورت دارد که طبیعتاً اون سوالات ما رو هم جواب خواهد داد. پس بنابراین نتیجه بگیریم: فلسفه و شناخت فلسفی چیزی جز تعمیم منطقی. پس ببینید برای اولین بار منطق رو اینجا وارد کردیم. تعمیم منطقی دستاوردها و شناختهای علمی و تجربی در جهت تبیین اون مسائل اساسی که گفتیم، جهان و تاریخ و انسان، نیست. یعنی
موضوع تبیین که ما میخوایم ببینیم مثلا تیرها رو کی شلیک کرد، همینه دیگه. تجارب عینیمون، رؤیت‌ها و مشاهداتمون رو جمع کردن و از توش نتیجه گیری کردن. پس بر اساس صحبتی که همین الان کردیم به دو مطلب برمیخوره. اول مسئله تعمیم منطقی، یعنی اگر این جنبندی منطقی نباشه، که حالا منطق رو مختصری در موردش صحبت خواهیم کرد، همینطوری بدون اینکه مستدل باشه یه تفسیری بکنیم، یک تبیینی بکنیم، این که نمیشه. پس اول میبایستی شناخت‌های علمیمون، اون تجارب، منطقاً به هم بپیوندند. و دیگه اینکه مبانی و پایگاه‌های علمی فلسفه رو بهش توجه داشته باشیم. پس تکرار میکنم، اینجا دو مطلب مهمه، چون میخوایم بریم برای تبیین قواعد تکامل. یکی این که وقتی به هم میبافیم منطقی ببافیم، نه غیر منطقی و غیر مستدل. و یکی این که هر چیزی رو نمیشه بافت، اون چیزهایی رو میشه بافت که علمی باشند. پس تار و پود فلسفه علمی. یعنی اگر ما بدون مدرک، بدون اون شواهد و تجاربی که در تمام مثال هامون دیدیم، بیایم یک چیزهایی رو به هم ببافیم، این قابل قبول نیست. میبینین که روشن شدن این مطالب کمک میکنه که فلسفه رو با فلسفه بافی به معنای ابتذالیش با هم یکی نکنیم. خب پس حالا ما امروز باید این دو مطلب رو دقیق تر توضیح بدیم. یکی همین منطقی بافتن رو، تا در مسیری که پیش خواهیم گرفت بتونیم حرکت بکنیم و اختلافی با هم نداشته باشیم. پس باید بپردازیم به نقش منطق، که منطق چی هست.